رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. با صدای خواهر شوهرم به خودم اومدم. لبخند کمرنگی زد و گفت چته پریسا؟ همش تو فکری. سعی کردم خودم رو جمع جور کنم. گفتم نه هیچی نیست، خوبم. مادر شوهرم یه سینی پر از گوجه و خیار و پیاز جلوی من گذاشت. بعدش یه چاقو به دستم داد و گفت آدم که بیکار باشه زیاد تو فکر میره. چاقو رو گذاشتم تو سینی. یک کاسه بزرگ از توی کابینت برداشتم و همراه با سینی از آشپزخونه بیرون اومدم. رفتم توی اتاق خواهرشوهرم. حوصله هیچ کسی رو نداشتم. میخواستم تنها باشم. نشستم کنار تخت. مشغول پوست کندن خیارا شدم. دوباره تو حال و هوای خودم بودم که این بار با صدای برادر شوهرم به خودم اومدم. در اتاقو بست و گفت سلام به روی ماه عروس خوشگل خودمون. توی دلم قوقا شد. تک تک لحظاتی که چاقو روی گلوی بچم گذاشت و بهم تجاوز کرد اومد جلوی چشام. سعی کردم خودم و محکم و قوی نشون بدم. جوابی بهش ندادم. کار خودمو کردم. برادر شوهرم نشست جلوی من. یکی از خیارا که پوست کنده بودم و برداشت و یه گاز زد. گفت اخم نکن خوشگله، اصلا بهت نمیاد. جوابی بهش ندادم. یه گاز دیگه از خیار زد و گفت یعنی میخوای بگی اون روز اصلا بهت خوش نگذشت؟ یعنی حتی بعدش هم که بهش فکر کردی حس خوبی بهت دست نداد؟ بغض کردم اما دوست نداشتم جلوش گریه کنم. با تمام وجودم خودمو کنترل کردم و جوابی بهش ندادم. سرش رو آورد نزدیک و با یه لحن آروم گفت اما خداییش عجب بدن خوبی داشتی. خیلی هوس کردم یه بار دیگه باهات باشم. خودت چی؟ تلاشم هیچ فایده‌ای نداشت. اشکام سرازیر شد و گریم گرفت. برادر شوهرم با انگشتاش اشکای منو از روی گونم پاک کرد و گفت گریه نکن عزیزم، من فقط خوبی تو رو میخوام. اگه اون روز پایه بودی به تو هم خوش میگذشت. منم لازم نبود از دستت عصبانی بشم. مطمئنم که دفعه بعد به تو هم خوش میگذره. خواهرشوهرم در اتاقو باز کرد و وارد شد. برادر شوهرم خیلی سریع حرف رو عوض کرد و گفت برادر من همینه پریسا. نمیشه توقع داشت که یهو تغییر کنه. اینطوری فقط به خودت ضربه میزنی. خواهرشوهرم نشست رو تختش و گفت وای پریسا تو خسته نشدی؟ بس که پشت داداشم حرف زدی. والا هر کدوم از دوستام که ازدواج کرده مثل تو حرف میزنن. همشون فقط اول زندگیشون عشق و عاشقی دارن. به مرور دیگه خبری از اون همه هیجان و احساسات نیست. حالا تو گیر دادی که چرا داداش من احساسات نداره؟ دختر 14 ساله که نیستی؟ اینطوری که معلومه زندگی همه همینه. تو هم اینقدر سختش نکن. به چشمای برادر شوهرم زل زدم. هر بار با دیدنش بیشتر احساس حقارت میکردم. هیچ کنترلی روی جاری شدن اشکام نداشتم. اشک میریختم و سالاد درست میکردم. به نصیحت‌های خواهر شوهرم گوش میدادم. 2 هفته از تجاوز جنسی برادر شوهرم میگذشت. فکر میکردم به مرور فراموشم میشه، اما هر لحظه تصویر لحظاتی رو داشت که بهم تجاوز کرده بود. توی ذهنم پررنگتر میشد و بیشتر عذابم میداد. مخصوصا مواقعی که شوهرم باهام بود. دقیقاً روی همون تختی که برادرش بهم تجاوز کرده بود. اصلا هم براش مهم نبود که چقدر شرایط روانی من بده و داغونه. مثل خروس سری رابطش با من تموم میشد و برمیگشت و میخوابید. رفتارش توی عمل فرق چندانی با تجاوز برادر شوهرم نداشت. برای هیچ کدومشون مهم نبود که چه بلایی داره به سر من میاد. هیچ کسی رو نداشتم. دیگه به هیچ کس هم اعتماد نداشتم. احساس میکردم که توی خلأ هستم و دیگه هیچ حسی ندارم. صبح جمعه بود شوهرم از خواب بیدار شد و رفت حموم. وقتی که از حموم برگشت رو به من گفت حاضر شو بریم خونه بابا. بهم پیام دادن که دلشون برای بچه تنگ شده. با یه بی‌تفاوتی گفتم همین 2-3 روز پیش اونجا بودیم. شوهرم با یه لحن طلبکارانه گفت جرم کردن دلشون برای بچه تنگ شده. حوصله و انرژی بحث و دعوا نداشتم. یه نفس عمیق کشیدم و گفتم من سرم درد میکنه.
بچه رو حاضر میکنم خودت ببرش. میدونستم که شوهرم ترجیح میده که بدون من بره. فهمیده بود که اصلا دوست ندارم توی خونه پدرش باشم، فقط علتش رو نمیدونست. فکر میکرد همچنان دارم لجبازی میکنم تا با طلاق موافقت کنه. سرش رو به علامت تأسف تکون داد و گفت خاک تو اون سر نمک نشناست کنن. زودتر بچه رو حاضر کن، لیاقت تو همینه که توی تنهایی بپوسی. بعد از رفتن شوهرم و بچه، بالشت و پتومو برداشتم و رفتم روی کاناپه توی حال دراز کشیدم. از اون تخت متنفر بودم و تا جایی که میشد نمیخواستم روش بخوابم. چشمامو بستم و خوابم برد. با صدای در خونه از خواب پریدم. ساعت دیواری رو نگاه کردم و متوجه شدم که 1 ساعت گذشته. از چشمی در نگاه کردم و هیچ کس پشت در نبود. خواستم برگردم که دوباره در خونه زده شد. حدس زدم که دختر همسایه بد باشه. مادرش گاهی میفرستادش خونه ما تا خودش بره خرید. در رو باز کردم و برادر شوهرم یهو من رو پس زد و وارد خونه شد. خیلی سریع در خونه رو بست و گفت ساعت خواب. از دیدن شوکه شدم. چند لحظه زمان برد تا بفهمم جریان چیه. برای باز شدن در اصلی آپارتمان یا صبر کرده بود که یکی وارد یا خارج بشه یا زنگ یکی دیگه از واحدا رو زده. بعدش هم کنار در قایم شده بود و در میزد. میدونست که اگه بفهمم اون در رو باز نمیکنم. یهو به خودم اومدم و متوجه شدم با تاپ و شلوارکم. خواستم برم توی اتاق که مچ دستمو گرفت و گفت مگه جن دیدی؟ با هرس گفتم دیگه بچم توی خونه نیست که با تهدیدش بتونی بهم تجاوز کنی. نتونستم حرفمو ادامه بدم و بغض کردم. برادر شوهرم با یه لحن ملایم گفت ازت خواهش میکنم بشین 2 کلام باهات حرف دارم. مچ دستم رو از توی دستش خارج کردم و گفتم من با تو هیچ حرفی ندارم. خواستم برم توی اتاق که گفت 3 ماه دیگه دارم از ایران میرم، شاید برای همیشه، چون میخوام پناهنده بشم. فعلا هیچ کسی نمیدونه. تو اولین نفری هستی که دارم بهش میگم. برای اولین بار توی چند مدت گذشته خوبی بهم دست داد. تصور اینکه باید تا آخر عمرم برادر شوهر عوضیمو تحمل کنم منو روانی میکرد. اما قرار بود از ایران بره. اومد به سمت من. دوباره مچ دستمو گرفت و گفت ازت خواهش میکنم بشین. نمیدونم چرا دیگه حس خجالت در برابرش نداشتم. پیش خودم گفتم بدن من رو کامل لخت دیده و کاری که نباید هم باهام کرده. حالا چه با حجاب چه بی حجاب چه فرقی میکنه؟ دیگه مقاومتی نکردم و اجازه دادم تا من رو بشونه روی کاناپه. خودش هم روبروم نشست و گفت حالا شدی دختر خوب. به چهرهش نگاه کردم و گفتم حرفتو بزن و برو. لبخند زد و گفت میخوام توی این 3 ماه همه چی رو جبران کنم. دوست ندارم یه عمر از من متنفر باشی و نفرینت پشت سرم باشه. بهش گفتم اگه میخوای جبران کنی دیگه هیچ وقت جلوی چشمم نباشه. البته بدون فایده نداره و نفرین من همیشه پشت سرته. اون گفت به من یه فرصت دیگه بده پریسا. بذار این دفعه هر دو تامون لذت ببریم. جفتمون خوب میدونیم که باز هم میتونم به زور هر کاری که دلم میخواد باهات بکنم. تو هم آدمی نیستی که به کسی حرفی بزنی، چون انقدر عاقل هستی که بدونی بعدش چی میشه. به من این فرصت رو بده که بهت لذت شهوت رو بچشونم. مطمئنم حتی 1% هم نمیدونی لذت جنسی یعنی چی، چون برادرمو بهتر از تو میشناسم. میدونم که توی رابطه چقدر فاجعه است. از حرفای برادر شوهرم تعجب کردم، حتی کمی گیج شدم. نمیتونستم بفهمم که چطور از روابط جنسی برادرش خبر داره. انگار متوجه سوال درون ذهنم شد و گفت من شوهر تو توی خونه مجردی، من و شوهرت یه خونه مجردی مخفیانه داریم. به غیر از خودمون هیچ کس از وجود اون خونه خبر نداره. به اسم یکی از دوستام اجارهش کردم. البته قبل از اینکه با تو ازدواج بکنه این خونه رو داشتیم. تا قبل از ازدواج برادرم تو اکثر مواقع با هم هرزه جور می‌کردیم و هر بار که برادرم با هرزه ها میرفت توی اتاق چند دقیقه بعدش کارش تموم میشد. بعضی از هرزه ها هم به شوخی بهش تکه مینداختن و ثابت شده بود که توی رابطه خروسه. شوهرم همیشه قسم میخورد که من تنها موجود مؤنث توی کل عمرش هستم که بهش دست زده. به خاطر غروری که جلوی من نسبت به جنس مخالف داشت حرفش رو باور میکردم. یعنی فکر میکردم انقدر مغروره که حاضر نیست به خاطر ارضای شهوتش دست به دختر یا زن دیگه‌ای بزنه. از حرفای برادر شوهرم شوکه شدم. آب دهنمو قورت دادم و کاملا ناخواسته گفتم بعد ازدواجش چی؟ برادر شوهرم کمی مکث کرد و گفت کلید اون خونه رو هر دوتامون داریم. شوهرت برای اینکه تو شک نکنی دیگه کمتر میتونست با کسی رابطه داشته باشه، فقط گاهی وقتا. حرف برادر شوهرم رو قطع کردم و گفتم داری دروغ میگی. برادر شوهرم پوزخند زد و گفت اگه بهت ثابت کردم چی؟ همین فردا میخواد با یکی رابطه برقرار کنه. قراره مرخصی ساعتی بگیره و بره سر وقتش. خودم میبرمت جلوی خونه تا با چشمای خودت ببینی، فقط به شرطی که سلیت بازی در نیاری. با اینکه مطمئن بودم هیچ حسی به شوهرم ندارم، اما شنیدن خبر خیانتش چنان غم و ناراحتی توی وجودم درست کرد که دقیقاً یاد لحظه‌ای افتادم که خبر فوت پدرم رو بهم دادن. احساس کردم که بزرگترین کلاه دنیا سرم رفته. شبیه آدم‌های مال باخته‌ای که کل زندگیشون رو ازشون دزدیده بودم و دیگه چیزی برای از دست دادن نداشتم. برادر شوهرم ایستاد و
و اومد کنار من نشست. دستشو گذاشت روی پای من و گفت فقط کافیه به من فرصت بدی و اعتماد کنی. بهت قول میدم این 3 ماه بهترین لحظات عمرت بشه. مات و مبهوت جلوم رو نگاه کردم و انگار که تمام احساسات درون من کشته شد. دیگه هیچ انگیزه‌ای برای پس زدن برادر شوهرم نداشتم. در اون لحظه مطمئن شدم اونی که باید ازش متنفر باشم برادر شوهرم نیست، بلکه شوهرمه. برادر شوهرم دست من رو گرفت و بلندم کرد و با هم وارد اتاق خواب شدیم. طلسم شده بودم و هیچ مقاومتی در برابرش نداشتم. این بار با ملایمت من رو روی تخت خوابوند و با دست‌های خودش لختم کرد. بعد از اینکه من رو لخت کرد خودش هم لخت شد و از نوک انگشت‌های پام شروع به بوسیدن کرد و با هم رابطه برقرار کردیم. من نه چندشم میشد نه بدم میومد و این بار داشتم لذت میبردم. انگار بهترین لحظات عمرم رو تجربه میکردم. این رابطه ادامه پیدا کرد و طبق قرارم با برادر شوهرم بچم رو سپردم به همسایه و سر کوچه وایسادم. سر ساعت مقرر رسید. توی مسیر هیچ حرفی نزدیم. بعد از نیم ساعت رانندگی برادر شوهرم وارد یک کوچه شد و ماشین رو پارک کرد. در ماشین رو باز کرد و گفت ماشین من رو میشناسه و تابلو میشیم. از اینجا به بعد رو پیاده میریم. باهاش هماهنگ کردم و یه رو به دیگه خودش رو رسون. نزدیک 5 دقیقه پیاده رفتیم و وارد یک کوچه دیگه شدیم. برادر شوهرم من رو برد به انتهای کوچه و پشت یه ماشین ایستادیم. به یه آپارتمان با نمای سنگ سیاه اشاره کرد و گفت خونه مجردی مخفی ما طبقه 4 همین آپارتمانه. بعد از چند دقیقه یه ماشین جلوی آپارتمان متوقف شد. یک دختره از سوی ماشین پیاده شد. به خاطر پول دادنش به راننده متوجه شدم ماشینی که دختره رو رسونده تاکسیه. برادر شوهرم آروم گفت این هرزه مورد علاقه شوهرته. به خاطر هر هرزه‌ای مرخصی ساعتی نمیگیره. دختره با گوشیش یه تماس گرفت و قدم زنان آروم به سمت سر کوچه حرکت کرد. چند لحظه بعد سر و کله ماشین شوهرم پیدا شد. دختره سوار ماشین شوهرم شد. ماشین شوهرم اومد به سمت همون آپارتمانی که برادر شوهرم میگفت. در پارکینگ باز شد و ماشین رفت داخل آپارتمان. احساسات روز قبلم با شدت بیشتری بهم حمله کردن. باورم نمیشد که شوهرم اینطوری جلوی من جانم آزاب بکشه و خودش اینقدر آدم بدی باشه. اما همچین زندگی مخفی داره و همیشه دلم خوش بود که اگر هیچ رابطه احساسی بین ما نیست حداقل من رو به عنوان یک تکه گوشت جهت تخلیه خودش قبول داره. از حرص زیاد به خودم پوزخند زدم و بهم ثابت شد که چقدر آدم احمقی بودم و خبر نداشتم. توی مسیر برگشته به خونه بین من و برادر شوهرم سکوت بود و هیچ حرفی رد و بدل نشد. موقعی که خواستم از ماشین پیاده بشم برادر شوهرم سکوت رو شکست و گفت فقط یادت باشه قول دادی هیچ چی نگی و هیچ واکنشی نشون ندی. هر چی بگی من میزنم زیرش. امروز فقط به خاطر تو راز خودم و برادرم رو فاش کردم. لطفاً یک بار دیگه به من اطمینان بده که تابلو بازی در نمیاری. انگار هیچ رمقی برای حرف زدن نداشتم. به سختی لبهامو تکون دادم و گفتم انگیزه‌ای ندارم که بخوام چیزی به کسی بگم یا واکنشی نشون بدم. برادر شوهرم لبخند زد و گفت آفرین خوشگل خانم. خواستم از ماشین پیاده بشم که دوباره نذاشت و گفت راستی یه چیز دیگه هم هست که میخوام بهت بگم. سرم رو چرخوند به سمت صورتش و گفتم چی؟ چشمهاش رو شیطون گرفت و گفت نظرت چیه فردا همین موقع بریم خونه مجردیمون رو نشونت بدم. از ماشین پیاده شدم و جوابی به برادر شوهرم ندادم. شیشه ماشین رو داد پایین و گفت اگه جوابت مثبت بود برام اس کن که فردا میخوای بری خرید و به ماشین من نیاز داری. وقتی وارد خونه شدم میخواستم کمی تنها باشم و نرفتم دنبال بچم. برای چند لحظه حس کردم که حتی به بچم هم حسی ندارم. با لباس رفتم توی حموم. در حمومو بستم و دوش آبو باز کردم. سرمو بردم زیر دوش و با تمام توانم جیغ زدم. میز شام رو چیدم و با خوشرویی به شوهرم گفتم شام آماده است عزیزم. مثل همیشه براش فرقی نمیکرد که با چه لحنی دعوتش کنم برای خوردن شام. بدون اینکه تشکر کنه نشست پشت میز ناهارخوری و مشغول خوردن شام شد. چند لحظه بهش نگاه کردم و گفتم از سر کار چه خبر؟ سوالم کمی جا خورد و گفت چطور؟ شونه‌هام رو انداختم بالا و گفتم آخه امروز از که اومدی خونه حس کردم خیلی خسته‌ای. حد زدم که باید روز سختی رو گذرونده باشی. شوهرم کمی مکث کرد و گفت آره درست حد زدی. امروز حتی وقت چای خوردن هم نداشتم. ناهار هم هولهولی خوردم. تمام وقتم درگیر کار بود. لبخند زدم و گفتم گاهی وقتا از خودم خجالت میکشم. تعجب شوهرم بیشتر شد و گفت چطور؟ گفتم اینکه شوهرم اینطوری سر کار میره و زحمت میکشه و من اونطوری که باید و شاید قدر شناسش نیستم. شوهرم سرش رو به علامت تایید تکون داد و گفت آفتاب از کدوم طرف در اومده؟ نکنه باز خواسته ای داری؟ لبخندم ولی سر شد و گفتم نه عزیزم، من دیگه هیچ خواسته ای از تو ندارم. فقط تصمیم گرفتم از این به بعد بیشتر از قبل قدر زندگیم رو بدونم و تمام سعی خودم رو بکنم که قدردان زحمات تو باشم. شوهرم چند لحظه با تعجب به من نگاه کرد و گفت امیدوارم واقعا به این نتیجه رسیده باشی. از درون داشتم منفجر
میشدم، اما نمیدونم چطوری این همه توانایی برای حفظ درونم پیدا کرده بودم. میز شام رو جمع کردم و ظرفا رو شستم. بچه‌مو بردم توی اتاقش تا بخوابونمش. عادت داشت که من پیشش دراز بکشم تا خوابش ببره. همونطور که پیش پسرم خوابیده بودم، به برادر شوهرم پیام دادم فردا میخوام برم خرید، به ماشینت نیاز دارم. وقتی وارد خونه شدم دهنم از تعجب باز موند. برادر شوهرم علت تعجب من رو فهمید و گفت ما این خونه رو مبله کرایه کردیم. صاحبش توی خارج زندگی میکنه. خونه مجردی مخفی شوهرم و برادر شوهرم هیچ شباهتی به خونه مجردی نداشت. وسایل و دکور خونه بی‌نهایت شیک و زیبا بود. برادر شوهرم رفت به سمت آشپزخونه و گفت چیزی میخوری برات بیارم؟ به ساعت مچیم نگاه کردم و گفتم زیاد وقت نداریم. دیروز هم بچه رو سپردم به همسایه. اگه دیر برم تابلو میشیم. برادر شوهرم لبخند خاصی زد. الان که فکر میکنم معنی لبخندش رو خیلی خوب میفهمم. اون میخواست منو با خواست خودم در اختیار خودش بذاره. نهایتاً به هدفش رسید. مانتو و شالم رو درآوردم و رفتم توی اتاق خواب و توی اون اتاق خواب طلایی رنگ با هم رابطه برقرار کردیم. و من برخلاف گذشته حس عذاب وجدان نداشتم و برخلاف تصوراتم موفق شدم به خاطر بوسیدنها و لمس کردنهاش تحریک بشم. هیچ وقت توی زندگی متأهلیم تا این اندازه سرحال و شاداب نبودم. فکر می‌کردم بعد از گذشتن یک روز از رابطه‌ام با برادر شوهرم حالم خراب بشه و درگیر عذاب وجدان بشم. اما حال روزم برعکس اونی بود که پیش بینی کرده بودم. با انرژی کل خونه رو جارو زدم و گردگیری کردم و منتظر بودم که شوهرم زودتر بیاد و توی چشماش نگاه کنم و بیشتر با یادآوری خیانتم لذت ببرم. کاری که از اون روز اول زندگیمون با من میکرد. شوهرم متوجه شد که حالم خیلی خوبه و تغییر کردم. همچنان معتقد بود که من میخوام دوباره بحث طلاق رو پیش بکشم و دارم با این رفتارم خرش میکنم. با این افکارش فقط نفرت من رو بیشتر میکرد. اما ظاهرمو خوب نشون دادم و تصمیم گرفتم که دیگه ساز جدایی نزنم. اتفاقا هرچی خودم رو بیشتر عاشق شوهر و زندگیم نشون میدادم، خانواده شوهرم حمایت بیشتری از من میکردن. منطق من این بود که اگه شوهرم میتونه یک انسان ریاکار و هزار رنگ باشه، چرا من نتونم؟ اون روزها متوجه نبودم که دارم چه بلایی سر خودم میارم و قراره تو چه مسیری بیفتم و به چه موجود انتقامجویی تبدیل بشم. برادر شوهر من موفق شد به معنای واقعی از من یک عوضی، یک بیمار جنسی خیانتکار مثل خودش درست کنه. بهم ثابت شد که فقط معتاد به رابطه و توجه نیستم. من دوستشم تا جایی که میتونم عوضی باشم و خودم رو در اختیار عوضی‌ها بذارم. داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه. بمونید.